به نام ایران، با درود فراوان خدمت تمامی بینندگان عزیز در هر کجای این گیتی پهناور که صدا و تصویر ما رو دارن. با تلویزیون کاویان در خدمتتون هستیم. یک بار دیگه مهمان خانه های گرم شما هستیم. یک مدتی غیبت داشتیم. خب دوستان بسیار زیادی محبت داشتن و جویای این بودن که تلویزیون کاویان چه شد. این مژده رو به تمامی عزیزان میدیم که دور جدید برنامه‌های تلویزیون کاویان از امروز شروع شده. برنامه‌ای که امشب در خدمتتون هستیم به صورت آزمایشی پخش میشه، ولی خب این بار وارد شدیم، اما با قدرت وارد شدیم. استودیوی جدید تلویزیون کاویان با تمام بضاعتی که داشتیم سعی کردیم که این تلویزیون رو راه اندازی بکنیم، به خاطر اینکه خودمون رو خدمتگزار و خادم مردم عزیزمون میدونیم در راه گسترش فرهنگ مبارزاتی، در راه اینکه نشان بدهیم که میتونیم یک نقش کوچکی، هرچند کوچک، هرچند به هر حال در حد و اندازه خودمون، اما میتونیم یک سهمی داشته باشیم و حداقل در فردای تاریخمون و در فردای اصلا زندگی خصوصی خودمون هم اگر صحبتی شد، شرمنده نسل آینده و فرزندان خودمون نباشیم و بگیم که ما بیکار ننشستیم. خب در این مدت دوستان زیادی تماس گرفتن، جویای کار تلویزیون بودن. بعضی ها بسیار ناراحت بودن از اینکه چرا در این مدت نیستیم، که خب لطف داشتن. بعضی ها یکم خوشحال شدن از اینکه نبودیم، اونا هم لطف داشتن. ولی خب به هر حال آمدیم که بگیم که هستیم با قدرت هستیم تا زمانی که به اون نقطه هدفمون نرسیدیم، به آزادی ایران عزیزمون و به یک ایرانی که در ذهن همه ما خب هر کسی یک ترسیمی ازش داره در مورد ایران، ولی در یک کلام و اون نقطه واحد آزادی و رسیدن به اون نقطه والای انسانیت هستش و امیدواریم که به اون نقطه برسیم هممون و این برنامه ها رو از صدا و سیمای ایران آزاد فردا بتونیم براتون پخش بکنیم. خدمتتون عرض کنم که در هفته های گذشته شاهد رویدادها و موارد بسیار زیادی بودیم که در کشور اتفاق افتاد. از قضیه به خاطر که ما یه چند هفته غیبت داشتیم، شاید یکم برنامه ها رو دارم از قبلتر خدمتتون عرض میکنم. از جریان برجام شروع شد، خب خروج آمریکا از برجام، واکنشی که کشورهای دیگه مثل اتحادیه اروپا از جریان برجام داشتند و همینطور ادامه پیدا کرد تا اینکه دیدیم دایره اعتصابات و اعتراضات در کشور بسیار گسترده شد. حالا اصلا این اعتصابات و اعتراضات آیا ربطی به قضیه برجام دارد یا خیر، یا اینکه نه اصلا اگر این جریان هم پیش نمی اومد ما این اعتراضات مردمی رو در این سطح میتونستیم داشته باشیم. و اینکه حالا که این اعتصابات پیش اومد، نقش شهروندان دیگری که حالا از دایره این اعتراضات و اعتصابات خارج هستن چه هست، چه کار، و نقش اپوزیسیون، به خصوص نقش اپوزیسیون چه هست که بتونه به این دایره اعتصابات بپیونده و به هر حال همونطوری که بسیاری از بزرگان و صاحب نظران مسائل سیاسی در موردش صحبت میکنن، یه دونه از بهترین و کارآمدترین راههایی که میتونه منجر به براندازی نظام جمهوری اسلامی باشه همین اعتصابات هستش. خب به همین خاطر امروز دعوت کردیم از یک عزیزی که البته قبلا هم چندین جلسه در خدمتشون بودیم، خودشون از صاحب نظران و دوستان بسیار عزیز ما هستن، جناب وضعی، مسئول کمیسیون سیاسی سازمان ملی میهنی ایران. در خدمتشون هستیم. من قبل از اینکه خدمت جناب وضعی برسم اینا خدمتتون عرض میکنم دوستان، البته عزیزانی که با ما همراه هستند مطمئناً در خاطرشون هست، اما محض یادآوری میگم تلویزیون کاویان تلویزیونی هستش متعلق به، بعد از اینکه اول در ابتدا متعلق به مردم عزیزمون هست، اما کاری هست از سازمان ملی میهنی ایران
خدمت مردم و خدمتتون عرض کنم که به هر حال این کاری است که در توان ما هست و در خدمتگزاری شما هستیم. خب جناب آقای وضعی، من ابتدا قبل از اینکه صحبتامو شروع بکنم ببینم جناب آقای وضعی هستند در خدمتشون باشیم یا خیر. جناب آقای وضعی، درود بر شما. صدای من بر شما؟ بله صدای شما هست، اما تصویر شما متاسفانه نیستش جناب آقای وضعی. تصویر نیست؟ نه. تصویر رو داری جناب صنعتی؟ نه تصویرتون رو متاسفانه ندارم. من در ابتدا که با تماس گرفتم تصویرتون بود، اما الان تصویرتون نیست. البته جای نگرانی نیستش دوستان، به خاطر اینکه اعلام کردیم این برنامه رو به صورت آزمایشی داریم خدمتتون میدیم. یه سری سیستم ها جدید هستش داریم چک میکنیم و این اشکالات طبیعی هستش. خب رضا جان، تا اتاق فرمان ما یک چکی بکنه بر مسائل موجود، ما قبل از اینکه شما رو داشته باشیم از دوستان میخوام یک تیزر نگاه بکنن، ما برگردیم به اتاق فرمان ببینیم که آیا این مشکل حل شدنی هست یا خیر. من عذرخواهم جناب آقای وضعی، برمیگردیم خیلی سریع. خواهش میکنم. خب رضا جان، مثل اینکه باز هم این مشکل فنی دست از سر ما بر نمیداره، ما تصویرتون رو نداریم. البته خدمت دوستان عرض کردم الان شما رو آنتن هستی، صدات هست. خدمت دوستان عرض کردم که در حال بررسی این مشکلات هستیم. امشب یک چند دقیقه‌ای به صورت آزمایشی این برنامه رو میریم و میخوام که ازت یک چند تا سوال داشته باشم در مورد این جریان اعتصابات و اعتراضاتی که اخیراً اتفاق افتاده. نظرت رو بیان بکنی اینکه آیا در درجه اول این اعتصابات ربطی به جریان برجام داشت به نظرت یا خیر، یا اینکه اصلا اگر این جریانات برجام و این اتفاقات نمی افتاد هم مردم به این درجه رسیدن که این اعتراضات رو انجام بدن. نظرت چی است؟ بله، من اول از هر چیزی درود میفرستم به شما جناب صنعتی گرامی و تمام بینندگان تلویزیون کاویان. من یک بار دیگه هم تبریک بهتون میگم برای راه اندازی مجدد تلویزیون، بسیار کار پسندیده‌ای بود. اما در رابطه با سوال شما اگر بخوام در واقع یک توضیحی رو ارائه بدم، یعنی مربوط این اعتراضات و اعتصابات اخیر آیا میتواند در واقع ارتباط داشته باشد با خروج آمریکا از برجام و طبیعتاً خارج شدن جناب صنعتی؟ من فقط یک سوالی ازتون میپرسم، تصویر من رو باز هم نداری؟ نه متاسفانه بچه ها در تلاشن که بتونن تصویر رو بیارن روی صحنه، اما متاسفانه نمیدونم این مشکل چرا برطرف نمیشه. حالا بچه ها در تلاشن، شما لطف کن ادامه صحبت رو انجام بده تا ببینیم چی کار میشه. بله بسیار. البته از این اتفاق پیش میاد، طبیعیه، اما خب در واقع مسئله است که قابل حله. اما اگر برگردیم به موضوع اصلی یعنی خروج برجام، اگر اشتباه نکنم روز 18 اردیبهشت ماه مصادف با 8 ماه می 2018 آقای ترامپ در واقع اعلام کرد که از برجام خارج میشه. یک
درگیری به نوعی، البته شاید نتوان به اون صورت گفت درگیری، اما یک مخالفت هایی از طرف اتحادیه اروپا به خصوص و حالا شاید بشه گفت 3 کشور در رأس اروپا یعنی آلمان، فرانسه و انگلیس مخالفت هایی رو داشتن با آقای ترامپ و معتقد بودن که این برجام باید حفظ شود و بر سر پرونده های دیگر به نوعی پای میز مذاکره رفت. اما خب آقای ترامپ خارج شد از برجام و تصمیمش رو گرفت. یک خبری هم بگم، در واقع شاید جا داشته باشه این خبر الان که بحث برجام در واقع اومده به میون، شاید لازم باشه به این خبر به نوعی پرداخت. آقای مکرون در واقع امروز اعلام کردش که سوای برجام، در واقع برجام رو بذاریم کنار و روی پرونده های دیگر با جمهوری اسلامی مذاکره بکنیم. در واقع میشه گفت به صورتی گویا صدای خارج شدن فرانسه هم از برجام میاد یا حداقل همراه شدن فرانسه با سیاست‌های آمریکا در واقع یک به نوعی میشه گفت صداش داره به گوش میرسه. اما تأثیر این خروج در واقع بر روی اعتراضات و بر روی اعتصاباتی که در این اواخر بسیار به نوعی گرم شده یا داغ شده، ببینیم تأثیر مستقیم حالا داشته یا غیر مستقیم. من امروزم در واقع خبرها رو که میخوندم 2 کارخونه فولاد قزوین و آرمان شفق امروز فکر میکنم یا دیروز فکر میکنم این اتفاق افتاد 10 خرداد ماه بود که موقتا متوقف شدن و 300 کارگرم به نوعی بیکار شدن. این خبری هم بودش که حالا از این اتفاق داره زیاد میفته، اما خبری بود که در روزنامه ایلنا به نوعی انتشار پیدا کرده بود. اما اگر ما بخوایم نگاه بکنیم به اینکه آیا تأثیر خواهد گذاشت، به عقیده من در دراز مدت ما باید منتظر تأثیر این تحریم ها باشیم. هنوز شاید اگر امروز در واقع فکر میکنم در واقع 1 ماه 6 میلادی هستش، کمتر از 1 ماه در واقع شاید 7 روز 8 روز دیگه بشه تازه 1 ماه آقای ترامپ از برجام خارج شده. یک سری در واقع افراد، ارگان‌ها، سازمان‌ها رو در واقع مورد تحریم قرار دادن، اما طبق اون امضاهایی که به نوعی انجام شده یک سری از تحریم‌ها قراره تا 90 روز آینده یعنی 3 ماه آینده روزی که آمریکا خارج شده و یک سری قراره 180 روز آینده یعنی میشود گفت 6 ماه آینده قراره اجرایی بشه. تأثیر خارج شدن ایالات متحده از برجام، اگر بخوایم به این جواب برسیم، به نظر من ما باید بیایم قبل از هر چیز به اقتصاد ایران نگاه بکنیم، به شکل اقتصادی کشور نگاه بکنیم. اقتصاد ایران یک اقتصاد، خب همه ماها دیگه فکر میکنم اطلاع داریم، اقتصاد ایران یک اقتصاد غیر تولیدی است، یعنی تولیدی درش انجام نمی شود، متکی به مواد خامه، مواد خامی رو استخراج میکنه، به دیگر کشورها میفروشد و یا کالا با قیمت‌های بیشتر از کشورهای دیگر میخرد. به این صورت میشه گفت اقتصاد ایران یک اقتصاد تولید کننده نیست که بگیم اعتراضات و اعتصابات اخیر مستقیما به بسته شدن راه‌های آمریکا ربط داره. در دراز مدت بله، تحریم چیزی است که شما امروز نتیجه یا فردا از این تحریم ها نمیتوانید نتیجه بگیرید. تحریم چیزی است که شما نتیجهش رو در دراز مدت متوجه میشوید. اعتراض و اعتصابات در واقع که امروز داره در کشورمون ایران اتفاق میفته، اتفاقا به دلیل همین فساد اقتصادی که در کشور حاکمه. اقتصاد ورشکسته است، شرایط اقتصادی بسیار بسیار بغرنجی داریم.
هر روز بانک ها، کارخانه ها، در واقع شرکت ها دارن اعلام ورشکستگی میکنن، پول ندارن در واقع حقوق کارگرانشون رو بدن و این کارگر در نهایت دست به اعتراض میزنه، دست به اعتصاب میزنه. امروز میبینیم که در واقع کامیونداران و تاکسیداران به نوعی میشه گفت در رأس این اعتراضات و اعتصابات قرار گرفتن. این ربط در حال حاضر نمیشود گفت که این مستقیما ربط به خارج شدن آمریکا داره، بلکه به سیستم مدیریتی کشور داره که نتونسته نیازهای اقتصادی یک جامعه رو به نوعی تامین بکنه و در پی این تامین نکردن نیازهای اقتصادی مسلماً به بدنه‌های جامعه ضربه وارد شده و این اعتراضات و این اعتصابات امروز داره به نوعی خودش رو نشون میده. اگر اجازه داشته باشم و وقت کافی اگر داشته باشم، خب مثلا الان شما میبینید چند وقت پیش کارکنان شرکت نفت دست به اعتصاب زدن، اتوبوسدارا باز دست به نوعی اعتراض زدن، در لرستان، در اهواز، تهران، کوت عبدالله. البته جغرافیای من ضعیفه، حقیقتا نمیدونم کوت عبدالله کجا قرار داره. اگر شما یا حالا کسی میدونه این منطقه کجاست خیلی خوشحال میشم که بدونم. کوت عبدالله، عراق، چهاردانگه، بندرعباس، هفت‌تپه، شادگان، سمنان، دامغان، شاهرود، اینا دست به اعتراض زدن. در واقع اعتصاب و اعتراضهای دیگری هم امروز فکر میکنم در واقع انتشار پیدا کرده و برای نمونه در شیراز دامدارا امروز فکر میکنم دیروز بود، من تاریخ ها رو اشتباه میکنم گاهن، دیروز بودش که در واقع در شیراز دامدارا دست به اعتصاب زدن، اعتراض زدن. در واقع در کپورچال مازندران، اگر درست گفته باشم کپورچال مازندران، در واقع جمعی از مردم دست به اعتراض زدن. سوای این که اون اعتصابات و اعتراضات کامیوندارا، تاکسیداران ادامه داشت. فکر میکنم اعتصاب تاکسیداران هم از استان کرمانشاه، شهر کردنشین ایرانمون شروع شد. در لشکرآباد خوزستان کشاورزا دیروز دست به در واقع اعتراض زدن. در ماکو، شوت، پلدشت، چالدوران باز هم مرغدارا اومدن دست. فکر میکنم اون کلیپ هم دیدید که مرغداری واقعا چه اعتراضی رو به رئیس جمهور ایران آقای حسن روحانی داشت برای اون مدیریتی که داشت و به نوعی میگفت باید مرغا رو هم روزه‌دار بکنم. در رباط کریم هم کارگران شهرداری دست به اعتراض زدن. این البته اینم باید بگم که این یک خلاصه ای از اعتراضات و اعتصابات دیروز بودش که اتفاق افتاد. در جای جای ایران داره این اتفاق میفته و این اعتصابات و اعتراضات به نوعی ادامه داره. فقط خواستم یک گزارشی هم از اعتراضات. مرسی جناب وضعی، خیلی خوب، جامع و کامل. اما یک سوالی اینجا واقعا برای من پیش اومده، شاید این سوال خیلی از بینندگان هم باشه. ببینید ما یک سری اجحافات رو در حق تولید کنندگان و در حق حالا کسایی که دارن کارهای اقتصادی انجام میدن رو از سمت دولت به عمد داریم. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه مثلا سلطان شکر داریم، سلطان شکر در کار واردات شکر هست و با دست خودش به صورت عمد میاد اصلا تولید داخلی رو، البته فقط در مورد شکر نیست، در مورد خیلی از مسائل دیگه. الان شاید خیلی از محصولاتی که زیاد زوم نیست روش، اما میبینیم که به صورت میلیون دلاری داره از توش بهره در میاد از روی این اجحافاتی که در حق کشاورز یا تولید کننده میشه. مثلا چای ایران در حال حاضر دارن محصولاتی هستش که واقعا چایکاران ما باهاش مشکل دارن. ما یه دارن مرغوب ترین چایهای دنیا رو خودمون تولید میکنیم، اما برگ سبز چای در شهرهای ما خریداری نمیشه، یا اینکه به هر حال اصلا برخورد خیلی بدی با این قضیه میشه. به خاطر اینکه اون ژن خوبها یا آقازاده ها بتونن کار معاملاتی و تجارت و بیزنس خودشون رو با از خارج و واردات انجام بدن. در شکر، در خیلی از مسائل دیگه موضوع اینطوریه. اما
الان جناب آقای وضعی دامنه اعتراضات و اعتصابات از محصولات کشاورزی گرفته تا خدماتی مثل کامیون داران خیلی گسترده شده. خیلی به نظر شما آیا تمام این موارد رو دولت حالا به خاطر اون سیاست کثیفی که داره انجام میده، یعنی نمیخواد، تواناییش رو داره ولی نمیخواد بیاد تامین بکنه خواسته های مردم رو، یا اینکه خیر واقعا دیگه دستش در رفته دولت، یعنی با این وضعیت اقتصادی که داره به نظرتون از دستش در رفته، یا اینکه نه میتونه، تواناییش رو داره که بخواد بیاد پوشش بده این قضايا رو، اما حالا به خاطر همون دلایلی که خدمت رو عرض کردم نمیکنه؟ بله، ببینید اگر بخوام توضیح کوتاه بدم برای در واقع جواب سوال شما، اگر یک جمله‌ای باشه شما رو رجوع میدم به سخنان آقای علی لاریجانی، در واقع رئیس مجلس جمهوری اسلامی. ماه‌ها قبل آقای لاریجانی اومد اعلام کرد با زبان خود، با تصویر خود، با حضور خود اعلام کرد مردم به دنبال بهبود شرایط اقتصادی نباشند، ما دیگر توان اداره امور را نداریم. جمله‌ای بود که خود آقای علی لاریجانی رئیس مجلس جمهوری اسلامی به زبان آورد. جواب رو داره میده به من و شما، ما دیگر توان نداریم، نمیده. پس دیگه دستش در رفته این قضیه، از دستش در رفته. اما اگر بخوام توضیح بدم، بحران حال حاضر جامعه ایران، کشور ایران بسیار عمیق‌تره از اینکه صرف ما بیاییم یک نگاهی از جنبه اقتصادی بهش داشته باشیم. بله، اقتصاد داره نقش بازی میکنه، مردم فقیر شدن، مردم قدرت خرید ندارن، در واقع خط فقر 3.5 میلیون تومان، کارگر داره 1 میلیون تومان میگیره و خب شما نگاه کنید با جامعه کارگری داریم به کجا میریم.